بازی 4 در مقابل 3 بازی هستش که یک نفر از تیم حریف اخراج شده و ما 2 دقیقه وقت داریم که این برتری عددیمون رو 4 در مقابل 3 رو ازش استفاده بکنیم و تا زمانی که ما به گل برسیم یا 2 دقیقه تموم نشه تیم حریف نمیتونه 4 نفره بکنه. اگر ما در لحظات پایانی بازی بودیم، مثلا 1 دقیقه وقت مونده بود، این اتفاق افتاد، در این زمان به اعتقاد من 5 نفره حمله بکنیم، یعنی حتی دروازه‌بانمون هم عوض کنیم، یه نفر رو بیاریم به جاش، 5 در مقابل 3، چون وقتی نمونده که ما بخوایم جبران بکنیم. فرض میکنیم ما 2-1 عقب هستیم، یکی از حریف اخراج شد و ما 1 دقیقه وقت داریم که این کار رو انجام بدیم. بهتره که دروازه‌بان رو ببریم بیرون، یه پاور پلی بیاریم تو، 5 در مقابل 3 حمله بکنیم. خب برای اینکه این کار رو ما انجام بدیم، هر سیستمی که بازی میکردیم فراموش میکنیم، میایم 2-2 میستیم. الان تیم قرمز 2-2، تیم حریف هم یه نفر کم هست، به این ترتیب میستیم. بهتره که در سمت راست ما چپ پاهامون رو داشته باشیم، در سمت چپ راست پاهامون رو داشته باشیم. زمانی که توپ به سمت چپ زمین میره، این نفر جلوییمون کاملا جمع میشه توی تیر برای گرفتن این پاس و در صورتی که راه پاس قطع بود، این بازیکنمون باز میشه برای گرفتن این پاس. زمانی که توپ به جلو میرسه، این بازیکنمون به تیر 2، این بازیکنمون به نقطه پنالتی. حالا خودش میتونه یک ضربه گل بزنه، پاس بده به تیر به نقطه پنالتی برای این، یا پاس بده به تیر 2 برای زدن گل. 2 دقیقه وقت داریم این کار رو انجام بدیم از لحظه اخراج حریف. آماده باشین بچه‌ها، شما بازی رو شروع کنین. شما گل عقب هستین، الان باید پرس کنین. بریم. مجددا پرس، بریم برای اخراج. بیا شما بیا چیزی بهش بگو داور. نگهدار. فوش داد به داور فوش داد. قرمز، بفرمایین بیرون. برو دیگه اینورا پیدا نشی، برو. حالا 4 در مقابل 3، اینجا چون اخراج کرده، بیا اینجا. خطا از اینجا زده میشه. حالا 2-2 یه تعویض بکنین دیگه. حالا 2-2 2 دقیقه شروع شد. بریم. پاس شما جمع میشی. پاس. خیلی خوب. نگهدار. مجددا نفر جدید بیاد. 4 نفره بیاد. 4 نفره. تیم 4 نفره بیاد. گل خورد دیگه. گل خورد وسط بازی. بازی رو شروع کنین. من الان بهانه‌اش پیدا میکنم اخراجو. برو. اوت. آقای داور، این بازیکن به من میگه من چندن پشخاصی. برو بیرون. برگردیم بچه عقب. بریم. برو تو 2-2. تعویض تو انجام بده. برو. 2-2. کورنر. دیگه الان کورنر نداریم. برگردون عقب. بازی کن. پاس. دیگه این توپ نباید رد بشه که تیر. بازی کن.
پاس بدیم هم بچه، زود حمله نکن. پاس، برگردون. پاس پاس پاس، عجله نکن. مرسی. بره نفر بره جو. بریم. پرس. بازی. آقای داور اون داره با دستش بازی میکنه، اون بازیکن داره با دست بازی میکنه، اخراجش کن آقا. اخراج از همونجا. بریم 4 در مقابل 3. 2-2. باریکلا، آفرین. پاس، زود نرو تو حمله. پاس پاس پاس، بذار خسته شه، بذار نفر جلوشو خسته شه. پاس پاس عزیزم، پاس. پرس کن، پرس کن، پرس کن. پرس. بازی کن. 1 دقیقه و 40 ثانیه. برو. پاس، عجله نکن. پاس، عجله نکن. پاس پاس، بیا یه خورده عقب‌تر. پاس. دوباره اب نداره، خوبه. عجله نکن. بده به خواب، بده بهش. دوباره پاس بهش بده. پرس. یالا. گل. بریم. پاس، عجله نکن. 1 دقیقه و 30 ثانیه وقت داری. عجله نکن. برگردون. بد شانسی رو ببین. بازی. برگرد. یالا. بیا. شکل بگی، شکل. 2-2. برگردون. 2-2. پاس. نرو جلو، همین عقب وایسی. پاس. کی بکن تو گل دیگه. دوباره باریکلا. پاس. اون زود میخواد پاس عمق بده. پاس. عجله نکن. حالا بریم. یالا. خیلی خوب. بس. خب بچه‌ها، اینجا فوتبال نیستش که شما فکر کنین 2 دقیقه زمان کمیه. تو فوتسال 2 دقیقه هزاران اتفاق میفته. الان تیم قرمز یه جوری بود که الان فکر میکرد 5 ثانیه وقت مونده. من دارم بهتون میگم 1 دقیقه و 30 ثانیه دیگه مونده. هی پاس عمق میدید. اینقدر باید پاس بدین تا این نفر جلوشون خسته بشه و بعد استفاده کنه. عجله نکنید. و یادتون باشه که شما حتی میتونین نگه دارین تو اون 30 ثانیه پایان بازی این کار رو بکنید. پایان وقتتون این کار رو بکنید. یعنی 1 دقیقه و 30 ثانیه بازی کنین. تیم 3 نفره رو خوب خستش کنین با پاس دادن‌های متوالی. چون این نفر جلوشون هی میره به اینور، بالاخره یه انرژی دیگه. یه بار که جاموند، حالا شما کفو میکشی خودت نوک میزنی تو گل، مثل گلی که میثم زد. زود سعی نکنین که چیز بکنین، هیچ اتفاقی نمیفته. 2 دقیقه کامل ما برای این کار وقت داریم. خسته نباشید. میریم برای مرحله بعد.